پنجه مریم رسته در شکاف صخره‌ای، این همه رنگ از کجا آورده ای تا به شکوفی؟ قطره قطره شکوفه از سر صخره‌ها گرد آوردم، از گلبرگ‌های سرخ دستمالی بافتم تا آفتاب هدیه کنم. پی خوشبختی همش صبح تا شب دویدم من، حتی یک آشنا ندیدم من. بگو آخر این سفر میرسم کجا؟ تو منو تنها نذار ای خدا خدا. شهر من آسمون آبی داره، روز روشن شب مهتابی داره. اگه رویای قشنگ شهر تو بره دست از سر ما برداره. آسمون اینجا خاکستریه، قصه هاش قصه دیو و پریه. آدما وقتی واسه هم ندارن، اینجا معلوم نمیشه کی به کیه کی به کیه. توی این شهر شلوغ یک آشنا کنارم نیست، حتی یک سرپناه واسه قلب بیقرارم نیست. نمیتونم باشم از قصه ها جدا، تو منو تنها نذار ای خدا خدا. وقت جستن تو حوض نقاشیه، کی میدونه مقصد سفر کجاست؟ کی میدونه آخر قصه چیه؟ قصه چیه؟